بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين، ولعنة الله على أعدائهم أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. التكان دی برنامه لا ککفونو اموسرینمو از حرمت سنزه سغی محضریانوک ایام شهادت حضرت فاطمه زهرا سلام الله علیها مناسبت لا مظهر زرد و خدای ارسح مزاد بکنه دعا بید خدای ارسح مزاد پس نتنامی سمین کن حضرت فاطمه زهرا فقه معرفت نن محبتی کا پر بسه دنیاتی کا دکس بیمان پو کوئی ساما کسال کن لنگیانه کوئی ستانس پوید پی لامپی کا گامالا درول باید پی نصیب سونسه انشاءالله قیامت لسن کوئی شفاعت لبیرمو سونسه سایه حضرت فاطمه زهرا یانوک دنیات نه آخرت میسکیانوک نتا زندگی باید بی نصیب نه توفیق شزده سون شک زیر دعا سامد انشاءالله امید و خدای سامزاد پزگانی رنگ سوده چند قرار تنگنوک دی برنامه پوکی حضرت فاطمه زهرا فیق پس کلام چک مول سن خطبه فدکی عنوانی که پیغمبر خاتمی فیق پو دنیا تک نرگل بنا اتمام حجت میگنا ارتخفا متکن کن لرتخفا چچک چپی میگنا دی کلام پو مول میگنا مسجد یانوک سکیوت زس خلاصه دون پا خطبه یانوک مسجد یان سکیوت پوید پی کیفیت پو بیان سون دیانو نغتا نکات یوتسوک درس یوتسوک خصوصا ننیری بسترین کن لا چی بسه دنیا تک زندگی بچین سوک چی بسه درولچا انسوک باهر لا نامحرم ایوت پویتی مجالس کنیان شنا نامحرم نا مخاطب چنا حضرت فاطمه زهرا فیق پی رویش پو نسیرا پو گسوک چی انسوزر باید باو دیو دون لرتخفاسون علاوه بر این که دی نقطه پو قابل توجه هن حضرت فاطمه زهرا فیق پو لیگ مهم لشگی میگنا عادی لسی میگنا سون کن منها باهر لخلاصا غتان چانه چخلا بازار لسونیا فلان فستان نا لیگ مهم اساسی مطلب چک بیان بمیگنا لشگی بمیگنا دو خدای در سامت شوس با زندگی بمیگنا اساس دین اقامه بمیگنا سون کنینا لیزا لیگ مهم لشگی میگنا استراریت پین خلاصا تمام یعنی لس کنگامی که مقدم نه اهمیت یاد بنا حضرت فاطمه زهرا فیق پسکیوت کنین مجیدیانوک لذا میون لا خطاب با وسدالله خدای ارسحمزاد پی حمد و ثنا بده حضرت فاطمه زهرا فیق پس چیه حضرت فاطمه زهرا فیق پو پیغمبر میگعودین پیغمبر خاتم فیق پس کسال ملیوت گاز سوچی گیز خلاصا گاز پیریگ یا گا لشگ ابتدا کا تو وزدس نارگنا و ده لسپو یا سپرا بس دون لخدا ارسحمزاد پر ساما من تقص و مزرنا یا خدا ارسحمزاد به حمد ثنا کا تو موزدس نارگنا ده لسپو گنگرگی کا لب چمن دو اتمامی کا لب چمن در خلاصه کل امر ذی بال لم یبدأ بسم الله الرحمن الرحیم فهو ابتر یا كل امر ذی بال لم يبدأ بحمد الله تبارک و تعالی فهو ابتر خلاصه دی پیغمبری مشهور روایت پی که خلاصه عمل وسه خدای ارسحمزاد پیسنن لحمد و چی به دروانیم بنا ثنا بس دی حضرت فاطمه زهرا فی پس خدا لحمد و ثنا بسن دیانو نکات دیونگا نیرز بیان مینیت پین گتسوگا حضرت فاطمه زهرا فیق پس خدا الحمد و ثنا بس لیزا غن یرسن غا نعمت شک غا لشک غا مهم میت پیچی شک غن یرس انجام تن غا اقدام چک لن نا ده اقدام پلن ما بس دون لسنن لخدای نعمت کنی ایتو بار وشین سوک ده کنا خدای نعمت کنی ایتو بسنا
خدای رحمزات پل مثلا شکرانه بارگوشین سگده ده خدای حمد و ثنا بارگوشین سگده باید پاو دی حضرت فاطمه زهرا فیق پی دی خطبه کنه استفاده شچینگان یران حضرت فاطمه زهرا فیق پی پیروی نن زدرول بکنین نه لذا خطبی ترجمه پو دی کلبین که حضرت فاطمه زهرا فیق پوست خدا لحمد و ثنا بدی تغلا الحمد لله على ما أنعم وله الشكر على ما ألهم والثناء بما قدم من عموم نعم ابتدأها وسبوغ آلاء أسداها وتمام منن أولاها جمع عن الإحصاء عددها ونأى عن الجزاء أمدها وتفاوت عن الإدراك أبدها وندبهم لاستزادتها بالشكر لاتصالها. تقریبا دیو سقپا دونپا جلسیان ترجمه بسپین و ندبهم لاستزادتها خدای رحمزات پوز کری بندگان کن لا دعوت تنسید خدای نعمت کن اضافه شیمینگنا بالشکری خدا لشکر بزره لاتصالها خدا لشکر بنا دی نعمت کن خدای طرفنان مشهد پلوشسین لذا دونپا جلسیانو شکر هم چه کباینچین هم عملی کباینچین زده اعم من شکر حمود بچک دیلی هستیانو خلاصه هم چه کباینچین هم انسانیز عملی که خدا لشکر باینچین ده الحمدلله زر بسنگینچین چه که و انسانی عملی که خدا ستانس پی نعمت کن خدا کری دستوری حسابی که تو سپل نه خدای نعمت کن دیو خدا لشکر بسین دیو لشکر عملی زست میک پو خدای نعمتین شی خدای نعمتین شنا خدای نعمتین میک پو خدای نعمتین کان ملقپان خدای نعمتین ده دی نعمت کن خدا شزده بسین ده مدرگ انسانی سیگه که تو کریک چنرک انسانی اصلا چوک دوکچین ده سیگه کریک چنه کان ملقپا میک گنگما چیجو دوکچه خلاصه شوگر زرین بیماری اومد بعض خصوصیات شوگری او ده بیماری نیز انسانی میک پوچوب چه چوگد دی چی سونسن کریک سونسن ده دی نعمت کن خدای طرف سالم نن همیشه لوس باید میگن خدا لا شکر بنا دی نعمت کن زیاده چچین و ادامه لوشاس اندرت خلاصه منتا شکر عملی پودی خدای نعمت کن خدا خره زس باید پی لم کنی اسفل باید پی نصیب کردشنا شکر عملی بسین میک پو نامحرم میلتاید پی نصیب سونسه خدا از حلال بس کن کن لکه تو میک پو تنرک دی شکر عملین شنا دیانت سخلا چی دیانت سخلا کن ملقپان دیانت سخلا انسانی خطا دیانت سخلا ها تویانو خدای رحمزات پی حرام انکان کن انسان از مرگیان نرک خدا از حلال بس انکان کن رگیان نا دیو شکر عملی خلاصه لذا هم شکر لسانیت هم شکر عملیت انشاءالله خدای رحمزات پس دیون گنگما نتا خدای رحمزات پس شازده بچاسین لذا ده ائمه معصومین پیغمبر خاتم حضرت فاطمه زهرا و تمام ائمه ده خوین زر باید پید بسفراب بکنتی عمل نا کاملا تطابق یوت زرینده دی مقام شکری که حفظه مقام حمد و ثنا مقام شکری که حفظ خدا لشکر باید پی اوده مقام پی که حفظ نا الحمدلله رب العالمین زرین من ایرس چیجو زربت اغلمن ده لذا دیو چین در بانه امون نگان ایری فرز تعالیم الهی این تعالیم اسلامی ان کی دیو نگان ایران انشاءالله خدای رحمزات پس نصیب سون شک ده کنه واستحمد الى الخلائق باجزالها خدای رحمزات پس نگان ایری کنه تقاضابت خلائق کنه تقاضابت باجزالها خدا لحمد باید پاو طلب حمد بيت خدای رحمزات و کری مخلوقات کنی کنا دی نعمت کن فراوان بس اجزال جزیل نعمت در بنا نعمت فراوان بس یعنی نعمت کن گنگرگیا بس نعمت کن گنگرگیا بس خدای رحمزات پس خدای رحمزات پس نتی کنا تقاضا بيت سالت کی خدا لحمد باید پالا لذا نعمت کن گنگرگیا بس حمد باد سلبانه بنا حمد پان اوده گنگرگیا نعمتی حساب پو بارگوشنده سامت خدای رحمزات پشیتیانونا
نعمت سامتك شازده بسدنا فراوان ده فراوان نعمت حساب پو حمودنا استودخانا استودراپون خدا لده نعمت به حسابی کدوک پرگوشین نعمت سوى گنگرگیایتنا کوئی حمود پونا شکر پون دیا نعمت به حسابی گنگرگیا خلاصه لذا دنیا تکنر غلبنا خدای نعمت منا فراوان مسون کنی میون لخدای سحمزاد پوز زرد لخلاصه چیجو ها کران دنیا تک یوت سنا نعمت فراوان کران اش یزده مواس بین ها ولی ناش یزده واس خان بخوری کده حساب بخیره شکر بازه که کران راضی سون لیزا کلی کنن نا توقع چیمامت کلی ده نونسه عمل مواس قبول بد زرد چی زرد؟ کلی ده نونسه دنیا تک واس بی عمل پچه کران بیچاره گرفتارت بین دنیا تک من کیمو ده نونسه کم عمل پونس چو باسه کران قبول بد زرد خلاصه لیزا انسان لا نعمت کیمو چه حساب پو ده حساب پو خدا نا مقابلتاً یعنی مقابل او ده نعمت پونا شکر پون کیمو بارگوشن کران شکر خاشک خلاصه چه در بعد نعمت به تقاضا یا اینده مدن انسانی فرز وبال چاچا خلاصه او ده نعمت پونا مناسب این مد بکتو شکر کتو مبانا اذا نعمت کیمو چه حساب پو دو فرز نده تنا نعمت کیمو چه حساب پو پس خدای سحمزاد پل شکر کیمو بارگوشین سوده دیو ضربه چیز رین نعمت خدای طرف نسو کیمو چه حساب پو دو خدای رول کیمو رغبت چار گوشین دوست خدا نه کوری رابطه پو زیاده برقرار بار گوشین سو دیو گوید خلاصه کما این که ایمه معصومین لشازده سومید بی نعمت بو خدای طرف نه یعنی سو شازده سون کننده ها دون خدای سحمزات معرفت ده چی مثلا ممکن این میاد معرفت بو ایمامت به حضرت فاطمه زهرا فقلمت به خداش یزده مبازده موانه هم بونه کوئی ارتباط به خلاصه حضرت خدای سحمزات بونه نسبت حفظ کیمو ده لیزنگان یران دیا این خلاصه ده چی خدای نعمت کن کیمو سومی حساب به انسان لا دی نعمت کن چاننگاران سا این سوک سمس خدا جد پیان چمین سوک اسلام تعالیم حضرت فاطمه زهرا فقه تعالیمی سیتنا تنگ چی گوید زربان امبونا نعمت کا حساب چی انسان لکیمو یدنا دیا کیمو نعمتی تیک پو خدا مرجت پرگوشین چون همیشه ده حساب پو خدا لا حمد نشکر کیمو بانا کن خدای رابطه پو چی جاچین جو قوی شاچین قوی شانا نعمت کن ثبت نسکت چاسین دی نعمت کن که آخرتی ذخیره وسیله مت پو وبال چچمین یا خدا مرجت بنا وثنى بالندب الى امثالها دیانو خدای سحمزاد پوز دوباره ین دعوت نظر انسان ناظر بنا ندب زرد دعوت با خداز دعوت بسد بندگان کلا الى امثالها زربان ین بنا دیان احتمالات چی گید خلاصه احتمال چک دیو تناسد وثنى بالندب الى امثالها دی نعمت کن خدای سحمزاد پوز انسان ده بسنگ دی نعمت کن نسبت لخدای سحمزاد پوز دعوت تنسد دی دنیا تی نعمت کن نتسخص پو خداز دعوت تنسد لی انسان کن کنتز نیکنا ناز کنتن دی دنیا تی نعمت پو شازده بانی امبونه کنتز نی ذات پی که شکرانه بیتن دیان اصول کنتز نیکنا دی دنیا تی نعمت نتسخص کنن سال چک زرین خلاصه احتمال چک دیوت خلاصه دنیا تی نعمت کن نتسخص پو ای عالم پیانوان قیامت لان دی دنیا تی که کنتن داره نعمت یوتن نعمت مادی آخرت نعمت کنن کنتز نیکنت سال چک زره خدای سحمزاد پوزنگان ایران چی تنسین دعوت تنسین حضرت فاطمه زهرا فیقوز دیو مولین خدایا یران دو ذات پوین یرز دعوت تنسید نچنگا دنیا تیکا نعمت فراوان شزده وانت سغلا قیامت لن کنتا نعمت نس شزده و چین کنتز نیکنا قیامت نعمت 5 سال چیزر اینزره دو احتمال چیود یا احتمال چی تنسید خلاصه خداز دعوت تنسید نگن یران دوباره کنتا خدای سحمزاد پوز نعمت شزده بسه کنتی که خداز احسان بسن ها دی نعمت کن کنتن نتسخص کن لان کنتز احسان بس کن کنتی نعمت کن استیله کن لبشک زرین دی احتمال چک پوید خلاصه و ثنا دوباره خداز یعنی دعوت تنسید
و ندبهم خلائق مخلوقات لإنسان لخداز دعوت تنسين الى امثال حاضر بنا دی نعمت کن نا تسخص کن کی دی نعمت کن کنتن خدای استحمازات پر شزده بسه کنتن دی خدای نعمت پیانوک متنعیم یتن دی نعمت پر کنتن نتسخص کن مدکن کن لنگ خداز مثلا خدای مشیت تعلق سونسه محروم شخصیت کن لنگ کنتز دی نعمت پر تنگ سه کون دی نعمت پکنه چیجو استفاده با چک زرین چیا خدای نعمت پو کنتی لغا نعمت پو امانت این معنی هم بونه کنتز دی نعمت پو مدکن کن لطنگ سکا تو سل نرک خدای سحمزات پی دی نعمت پو کنتز حدر مباین کری مخلوقات کن لشازده بسین بانا دیو سبب مزید چی چنجو نعمت چی زرین دیو احتمال چی خلاصا دکنا حضرت فاطمه زهرا که قص کسال بوله دی خدا پو کیناس ده نیل دن چکن اشی پاکی تمام نی شازده بسید پی نعمت کن ده ذات قدوس پا شازده بسینن و ده ذات پو چکفر نترخصمت اشی پا اندره دیا خلاصه لیزا حضرت فاطمه زهرا فقط دی خدا پی که نا شهادت تنگید نا اعتقاد نی خدا پو دنا چکفر نترخصمت اشی پا و دو نی خدا پو اندره دی که شهادت تنگید کسال مولد و اشهدو ان لا اله الا الله نا شهادت تنگید شرب الله بیارموین مید پی اشی پیک جانا الا الله ذات قدوس دی نعمت کن خلائق شزده بکنی و حمد سنان حمدونن سنالا بیارموید کنی دی اشی پا و چکفر نتسخصمت اشی پا مید پا یعنی شرب الله بیارموید مید پی اشی پیک سومت زره حضرت فاطمه زهرا فی قز کورس اقرار بد وحده لا شریک له حالون کی دی ذات مقدس پو چکفر نتسخصمت اشی پا دوکسه ان لا اله الا الله پیکنا تسخصمت اشی پا چکفر انزر با گوچین وحده لا شریک له پلا حال مؤکده درچین دیو تأکید لکن سین لا اله الا الله پیکنا چکفر انزر با گوچین ده وحده لا شریک له دی ذات پو حالون کی چکفر دوکسه زرنا دی کلمه طیبه پو که اشهد ان لا اله الا الله لا اله الا الله زر باید پی دی کلمه پو کلمه توحید اینده دی کلمه توحید پو لچون چک حضرت فاطمه زهرا فقپوز توضیح تنگن چک کلمه توحید نن خدا چک فرین شور بالا بیارموین موید پی عبادت بالا بیارموین موید پی بندگی باید بالا بیارموین موید پی اشی پیک خلاصه ذات قدوس مت پمت ده ذات قدوس پو چکفر نتسخصمت اشی پین دی کلمه پولا عربی که لا اله الا الله زرچین دول کلمه توحید زرچین نتیس کتی که ترجمه بانیم بنا شر باید پالا بیارموین مت پا اشی پیک عبادت و بندگی باید پالا بیارموین مت پا اشی پیک در واقع نکده قانون جعل باید پالا بیارموین پا اشی پیک خلاصه کری مخلوقات کنی فرست قوانین زندگی جعل بالا بیارموید پی باشی پی دون غما داخل چچینا ده ذات قدوس پو تسامن منظرین خلاصه ها ده ذات قدوس پو تسامن منظرین دیو زربنا انسان موحد چچینده خلاصه دی کلمه توحید پو حضرت فاطمه زهرا فقپوز معنا تنگتنا لا اله الا الله وحده لا شریک له انسان از دی جمله پو زبانی که تلفظ بید بس نه کوئی عقیده پو خوش تصور بچین ذهن یانوک عقل یان تصور بچین ده خدایا یری ذات پو مت پیان شور بالا بیارموین مت پی اشی پیک عبادت نه بندگی باید پلا بیارموین پی اشی پیک یان سومت زره دیو ذهن یان تصور بس نه زبانی که لا اله الا الله وحده لا شریک له زره کو موحد سونسنده دی موحد پتنا دیو موحدین دی موحدی معنای حقیقی پو چین دی کلمه توحید پو حقیقتی که چه که سوس اقرار بسین کوئی خصوصیت پو چین در بنا دیو حضرت فاطمه زهرا فقپوز بیان دید یعنی دی کلمه توحید پو معنا چیود ده لا اله الا الله وحده لا شریک له زر بنا خود شور بالا بیارموین میاد پی اشی پیک نیل دن چکن اشی پامت پیان سومت زرز دیو معنا پو تصور به ذهن یانو ها ولی دیات سی که کافی منتنا دیو لیان معنا چیود توحیدی معنا پو حقیقت یانو خارج لتحقق چار باشین دی معنا پو چین در بانیم بونا
لا اله الا الله وحده لا شریک له خدا چیک فرد قسمت اشی پا اینزره تصور بسه عقیده خوره دیو زبانی که دی کلمه توحید پو زره نه دیات سا دی معنا پو کافی سنسمن درن بلکه چیز رد یعنی زندگیانو تمام باید پی رفتار نا اعمال نا کردار گما خدا سیفر ازبا خدای رنزو خدا رن میود پا فرزبان تیز کتی که دی تمام ایری زندگیانو خلاصه زندگیانو حرکات و سکنات چیک درولتنا بازار لچتنا سبق تنگدنا دفتر لچدنا منبری کچدنا سوق زردنا تبلیغ بدنا ویدیو چوگدنا کرتا مجلس بدنا گادیس چولدنا سوم جها انفشوس سیدنا سخیات گیتدنا نوکری بدنا فو سوق زر چوگدنا نوکری تنما فو سوق زردنا تمام گما شامل چچین تمام افعال و رفتار و کردار انسان گما و ده عمل پو خدای رنزو دوگو من دوخ تاسنن لا ده خدای رنزو ابن خدای رن مید پا فرس خدا رن لوکسی فرس انجام تا مید پالا دو حقیقت معنای توحید انزلت دو معنای توحید انده خلاصه لذا دی حقیقت معنای توحید پکر حب سید پانی امون پیغمبر خاتمیز رضا الله رضانا فاطمه ان الله یرضا لرضا کیا فاطمه پیغمبر خاتم از ملزه ان الله یرضا لرضا کی و یغضب لغضب کی دو وقت خلاصه چیجو خدای مظهر رحمت نه غضب شجا البته نی مقصود بدون من ها غتان ده مقام پک لبچمن نه نتی وسع خلاصه ده چی تعالیم اسلام یعنی حضرت فاطمه زهرا فی پوس مولز فی حساب غتان حضرت فاطمه زهرا فی پر خان چانیم بنا نتی وسع حساب که لا یکلف الله نفسا الا وسعها نیان می حساب پو گا نورو لاشک بزدس ناره نه گا اقدام چی لن نرک ادو ریاء بچه شیسن چیک میدهد چکپا ریان بلکه خدای ذات پو نظر این شخص بانرک ها دو وقت چی شچ زربانه من اخلاص شچ یا دو حقیقت کنان ایدی و ده کلمه توحید پو خارج لمحقق سنسین دو لمعنات حضرت فاطمه زهرا فی پوس کلمتون دی کلمه توحید پو کلمه این جعل الاخلاص تأویلها ها دی کلمه توحید پو تأویل زربانه معنا زرین دی کلمه توحید پلا معنا چیو ده معنا پو چین در بانه هم بنا غن یرس تمام غن ری افعال کنگاما رفتار و کردار و افعال و خارج لباید پی عمل کنگا چوب عمل چین اینها عمل مستحب عمل واجب عمل مباح حتی عمل چیجو مباح نسان مؤمن از لیزاده مؤمن عمل گاما عبادت جان چنده حتی چیجو دی حساب پکیم اصلا شخصا چنان چیجو عبادت چاین چین دی صورت میانو خلاصه تمام رفتار و کردار پو گنگما خدا تحت فیدو پس زن زا چسب خنا چی چاینچین عبادت چاینچین اگر مثلا دی نکته پر اللہ توجه سنس انسان انجام کرده تانا کلمتون دی کلمه توحید پو کلمه گین جعل الاخلاص تأویلها قرار تنگ مسنست دی کلمات معنا پو اخلاص قرار تنگ مسنست یعنی عمل یعنی اخلاص کا تیود نرک حقیقت کا دی کلمه توحید پی که خوش چی بسین جو عملی بسین و دی معنا پو حقیقت کا محقق بسین انشاءاللہ خدای سحمزات پوز نتنگنگ ملا تا حد نتی وسع حسابی کا نتی رفتار کردار یعنی جق بجق اخلاص نن خدا رنزو این پیزسته کا اعمال کن انجام تا پی توفیق سنش